در هم کوبیده شد. متن بیانیه سپاه پاسداران انقلاب اسلامی: بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله قاسم الجبارین. امت اسلامی داغدار، ملت بزرگ و شهید پرور ایران اسلامی، زمان تحقق وعده صادق فرا رسید و به اذن خداوند متعال بامداد امروز در پاسخ به عملیات جنایتکارانه و تروریستی نیروهای متجاوز آمریکایی و انتقام ترور ناجوانمردانه و شهادت مظلومانه فرمانده قهرمان و فداکار نیروی قدس سپاه پاسداران انقلاب اسلامی، سردار پر افتخار سپهبد پاسدار شهید حاج قاسم سلیمانی و یارانش، فرزندگان شجاع نیروی هوافضای سپاه، طی عملیاتی موفق به نام عملیات شهید سلیمانی با رمز مقدس یا زهرا سلام الله علیها، با شلیک دهها فروند موشک زمین به زمین پایگاه هوایی اشغالی ارتش تروریستی و متجاوز آمریکا موسوم به عین الاسد را در هم کوبیدند که جزئیات آن متعاقباً به استحضار ملت شریف ایران و آزادگان جهان اسلام خواهد رسید. سپاه پاسداران انقلاب اسلامی با تبریک این پیروزی بزرگ به امت اسلامی و مردم فداکار و عظیم الشأن ایران اسلامی اعلام می‌دارد: 1. به شیطان بزرگ رژیم سفاک و مستکبر آمریکا هشدار می‌دهیم هر شرارت مجدد و یا تحرک و تجاوز دیگر با پاسخ‌های دردناکتر و کوبنده‌تری مواجه خواهد شد. 2. به دولت‌های متحد آمریکا که پایگاه‌های خود را در اختیار ارتش تروریستی این کشور قرار داده‌اند اخطار داده می‌شود هر سرزمینی به هر ترتیب مبدأ اقدامات خصمانه و تجاوزگرانه علیه جمهوری اسلامی ایران قرار گیرد هدف قرار خواهد گرفت. 3. به هیچ وجه رژیم صهیونیستی را در این جنایات جدای از رژیم جنایتکار آمریکا نمی‌دانیم. 4. به مردم آمریکا توصیه می‌کنیم برای پیشگیری از خسارت‌های بیشتر سربازان آمریکایی را از منطقه فراخوانده و اجازه ندهند با نفرت‌افزایی روزافزون رژیم ضد مردمی حاکم بر ایالات متحده جان نظامیان آن کشور بیش از این به خطر افتد. و من نصر الا من عند الله العزیز الحکیم. 18 دی ماه 1398. سپاه پاسداران انقلاب اسلامی.